سلام دوستان عزیز، امید است که جور و صحتمند باشین. امروز میخوایم برایتان چوروز درست کنم که خدا کنه خوشتان به. تقریبا مثل شباهت زیاد به بامیه داره. بامی که دوستان ایرانی ما درست میکنن، ولی بامیه در شربت مفته. ای در شربت نمفته، با دارچین و بوره یک جای میشه. خدا کنه خوشتان به. خب یک دوست ما خواهش کرده بودن که ما جلبی و یا هم بامیه درست کنم. خب ما درست نکردم به خاطر که در یوتیوب زیاد است، دوستان ما زیاد درست کردن، همگی انداختن از بامیه و جلبی همگی درست کردن انداختن. ما نخواستم که چیزی که زیاد باشه در یوتیوب، من نمیخوایم که امو چیز ما هم درست کنم در یوتیوب براتون. خب من خواستم یک چیز که افغانای ما قدر زیاد درست نکردن، من میخوایم که امیره درست کنم و ریسیپیش براتون نشان بدم. خب بریم مواد لازمه ببینیم. یک 3 دانه تخم است، 1 گیلاس آب است، 1 گیلاس آرد است، بسیار کمک. اینجا ما نمک گرفتیم، ما با بورک کار داریم، ضرورت داریم. اینجا دارچین است، مسک است. خب اصل در خود ریسیپی زعفران نیست، ولی ما زعفران گرفتیم دیگه. حالا شروع میکنیم کار خدا. خدا کنه خوشتون بیه و دخوره آماده کنین و دوستانی که در چینل مرا میبینن لایک کنن، سابسکرایب کنن، شیر کنن و متوجه باشن کسایی که سابسکرایب میکنن زنگوله را بزنن که ویدیوهای بعدی ما هم برایتان بیایه. خب دوستا، حالا که خمیر ما آماده است، ما تخم یک دانه دهیش اضافه میکنیم. و به ترتیب خوب ام میزنیمش. خب اگر شما زعفران دوست نداشتین، میتونین که از یک چیز دیگر استفاده کنین، از یک خوشبو مثل ونیلا یا هم از میتونین از گلاب و یا هم از هیل. خب من از به این شکل خمیر ما یک دست شود. ببینید تخم امرای امو آرد یک جای شود.
و حال ایره در از او کیسه ها مندازیم. میخواییم که ایره در روغن سرخ کنیم. به این شکل خوب مکسش کنیم. میخواییم که ایره در روغن سرخ کنیم. خب دوستان، ما یک کم سینمن کار داریم دی و یک ذره هم بوره. بوریش زیادتر باشه. که از روغن کشیدیم، باز دی نگذاریم. دوستان یک چیز هم متوجه باشین، میتونین که در فریزر هم بانین و فریز هم کنینشه و باز از اول درست کنین دراز بعد فریز کنین، باز از فریزر بکشین بیاین در روغن پرتین و یا هم میتونین هم قسم در روغن پرتین. به خاطر آسان شدن کارتان گفتم که فریز اگر کنین، درستش کنین در پتنوس میتونین فریز کنین، باز از فریزر بکشینش بیارین در روغن بندازین خود خمیره، وگرنه امیر خم درست است. خدا کنه که ایره برای بچه ها در خانه تیار کنین که قرنطینه هم هست، بچه ها در خانه هست، طفلک ها در خانه دق میارن، برشان درست کنین که بیرون رفتن نمیتونن. بر سرش سینمن و شوگر بزنین و یا هم چاکلیت برشان بتین که خوش شوند. خب دوستان، این ایام تیار شد. حالا میزنیم اینا رو در به این شکل دست که خود از بوره و سینمن در بگیره به خود. اگر خوش نداشتین به این شکل میتونین که چاکلیت در سرش پرتین که اگر بچه ها چاکلیت خوش داره. و در سینمن بوره که زدیم به این شکل، اینا رو در یک چیز میچینیم که بس آماده شده. خب دوستا ببینین آماده شد. ایره بوره و دارچین ما استفاده کردم و ایرم یک کم چاکلیت انداختم که بچه ها خوش دارن. خدا کنه که شما هم استفاده کنین در خانه. خدا کنه خوشتان بیه و در خانه استفاده کنین این ریسیپی را که بچه ها قرنطینه هستن در خانه. به اطفالتان این ریسیپی را استفاده کنین، خوش میشن. خب دوستا، چینل مرا لایک کنین، سابسکرایب کنین اگر خوشتان آمد و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین. تشکر.